سلام، با خبرهای این ساعت طلوع با شبکه جهانی طلوع نیوز خوش آمدید. امروز جمعه 19 ماه هوت سال 1390 هجری خورشیدی است که برابر می شود با 9 ماه مارچ سال 2012 میلادی. در آغاز سرخط چند خبر. امضای تفاهم‌نامه سپردن مسئولیت زندان بگرام از نیروهای خارجی به نیروهای افغان. هشدار معاون دوم رئیس جمهور درباره چگونگی رسیدن به صلح در کشور. بر رد درخواست کوفیانان برای پایان خشونت‌ها در سوریه از سوی گروه‌های مخالف حکومت این کشور. مشروع خبرها. تفاهم‌نامه سپردن مسئولیت زندان بگرام از نیروهای خارجی به نیروهای افغان میان کابل و واشنگتن امضا شد. وزیر دفاع افغانستان میگوید که امضای این تفاهم‌نامه حاکمیت ملی کشور را بیشتر تقویت خواهد کرد. قرار است به دنبال این تفاهم‌نامه حکومت افغانستان تفاهم‌نامه دیگری را نیز درباره چگونگی انجام عملیات‌های شب‌هنگام نیروهای خارجی در کشور با واشنگتن امضا کند. حکومت افغانستان میگوید که با امضای این دو تفاهم‌نامه موانع جدی در برابر امضای سند راهبردی میان کابل و واشنگتن از میان برداشته خواهند شد. این سند پیش از نشست شیکاگو به امضا خواهد رسید. شریف امیری گزارش می‌دهد. پس از واکنش‌های زیاد، سرانجام این خواست کابل برای پذیرفتن مسئولیت‌های زندان بگرام از سوی واشنگتن پذیرفته شد. یکی از خواست‌هایی که در این اواخر مانع بستن پیمان راهبردی میان این دو کشور شده بود. قرار است بر بنیاد این تفاهم‌نامه مسئولیت‌های زندان بگرام تا 6 ماه دیگر به گونه کامل به دولت افغانستان واگذار شود. به باور وزیر دفاع کشور، امضای این تفاهم‌نامه برای دولت افغانستان یک دستاورد بزرگ است. انتقال اداره توقیفگاه پروان یک گام فوق‌العاده با اهمیت در راستای تثبیت و تحکیم حاکمیت ملی جمهوری اسلامی افغانستان می باشد. این گام است که بعد از سعی و تلاش پیگیر چندین ساله دولت افغانستان برداشته می شود و همچنان با برداشتن این گام یکی از مهمترین فیصله های لوی جرگه تاریخی عنعنوی یک ماه عقرب در مورد انتقال توقیفگاه پروان از نیروهای امریکایی مستقر در افغانستان با وزارت دفاع ملی جمهوری اسلامی افغانستان تحقق می‌یابد. از سوی هم کابل از امضای یک تفاهم‌نامه با واشنگتن درباره چگونگی عملیات‌های ویژه نیروهای خارجی نیز خبر می‌دهد. در چند روز و هفته آینده در نظر داریم تا با جانب ایالات متحده آمریکا با مذاکرات خود را ادامه داده و در مورد یک موضوع مهم دیگر که عبارت از افغانی ساختن عملیات خاص در مطابقت با قانون اساسی افغانستان می باشد یک سند دیگر را هم نهایی سازه. با امضای سند امروزی و همچنان نهایی شدن موضوعات عملیات خاص شرایط افغانستان برآورده شده و زمینه برای امضای سند مشارکت استراتژیک بین جمهوری اسلامی افغانستان و ایالات متحده آمریکا هموار خواهد شد. در این میان فرمانده کل نیروهای خارجی امضای این تفاهم‌نامه را برای بستن پیمان راهبردی میان کابل و واشنگتن بسیار مهم می‌داند. این یک گام مهم در راستای بستن پیمان راهبردی میان کابل و واشنگتن است. این یکی دیگر از نمونه‌های انتقال مسئولیت‌های امنیتی به نیروهای افغان است و نیز ادامه تلاش‌هایمان که افغانستان بار دیگر به پناهگاه امن هراس افغانان مبدل نشود. اما تا هنوزم روشن نیست که پیمان راهبردی چه زمان میان کابل و واشنگتن به امضا خواهد رسید. آگاهان هشدار می‌دهند که دولت افغانستان باید این فرصت را از دست ندهد، زیرا به باور آنان اگر واشنگتن از صحنه بستن این پیمان پا عقب بکشد، کابل تمامی کمک‌های مالی و حفاظتی را از دست خواهد داد و به باور این آگاهان پس از آن جای پا برای پاکستان بیشتر خواهد شد و طالبان از چنین وضعیت بهره‌برداری‌های زیاد خواهند کرد و کشور بار دیگر در تنگنای بنبست قرار خواهد گرفت.
معاون دوم رئیس جمهور با آن که رسیدن به صلح را یک نیاز میداند اما هشدار میدهد که باید صلح عادلانه در کشور به میان آید. آقای خلیلی که در مراسم 17 سال روز کشته شدن عبدالعلی مزاری سخن میگفت میافزاید که در گفتگوهای صلح با طالبان نباید قانون اساسی و دستاوردهای 10 ساله کشور با معامله گذاشته شوند. در همین حال احمد ضیا مسعود رهبر جبهه ملی افغانستان میگوید که پس سال 2014 میلادی احتمالاً یک ائتلاف تازه میان حکومت کنونی ملا محمد عمر و گلبدین حکمتیار ایجاد خواهد شد. صالح سادات گزارش میدهد. از 17 سالگرد کشته شدن عبدالعلی مزاری با حضور معاون دوم رئیس جمهور شمار از اعضای کابینه، نمایندگان شورای ملی و احزاب سیاسی تجلیل شد. در همین حال معاون دوم رئیس جمهور قانون اساسی کشور را در سطح منطقه بیمانند می داند و هشدار می دهد که نباید ارزش های 10 ساله کشور، حقوق مدنی و سیاسی مردم با هیچ گروه در معامله گذاشته شوند. صلح و مصالحه نباید به معامله کشاندن ارزش های نوین باشد، نباید به معامله کشاندن قانون اساسی باشد، نباید به معامله کشاندن دستاوردهای کلان 10 ساله ما باشد که در سطح کشور نصیب ملت افغانستان شده. یک وقت ببینیم که جناب کرزی صاحب امرای رفقایش در عربستان سعودی فیصله نامه امضا کرده اونا را گرفته بیاره، باز ما مردم بقیه مردم افغانستان کجا میشن؟ گپ ما شفاف است. تمام حرف ها باید در اطراف یک میز مذاکره بین تمام طرف ها حل و فصل شود که هر قوم و هر ملت و هر حزب و هر جریانی آینده خود را بفهمد. آقای خلیلی ادامه همکاری های جامعه جهانی را پس از سال 2014 میلادی برای افغانستان یک نیاز جدی می داند و هر گونه بنبست را در تأخیر امضای سند راهبردی میان افغانستان و امریکا به شدت رد می کند. وی می گوید که این سند به زودی میان این دو کشور امضا خواهند شد. دوستان منطقوی ما هم نباید این انتظار داشته باشد که ما منافع کلان خود در یک سری مسائل همکاری های منطقی قربانی کنیم. قربانی مسائل به هیچ وجه از دید مردم افغانستان قابل قبول نیست. لذا نه جای نگرانی به کشورهای همسایه ماست از امضای پارتنرشیپ ها و نه باید نگران هم باشد و ما یک بار دیگر این نگرانی ها را رفع می کنیم. در همین حال رهبر جبهه ملی افغانستان می گوید که طالبان به حکومت پیشرت هایشان را گفتند. بر بنیاد این پیشرت ها طالبان خواهان متوقف شدن عملیات های شبانه، رهایی تمامی زندانیان از زندان بگرام و تعدیل در قانون اساسی است، چیزی که بیشتر در این اواخر از سوی حکومت بر آن تاکید می شود. وی هشدار می دهد که طالبان در نظام کنونی نفوذ گسترده ای دارند. احتمال شکل گیری یک ائتلاف سیاسی میان حکومت فعلی و میان گلبدین حکمتیار رهبر حزب اسلامی افغانستان و همچنان ملا عمر رهبر طالبان از احتمال بعید نیست. با خروج نیروهای خارجی از کشور این ائتلاف شکل خواهد گرفت. آقای مسعود حکومت و اعلامیه اخیر شورای سراسری علما را سخت انتقاد می کند و می گوید که این کارها امتیاز دادن برای طالبان است. او می افزاید که اگر شورای سراسری علما برای مردم پیام دارد، باید از منبر مسجدها به مردم آگاهی دهد. شورای علمای افغانستان خواهش به ایست که نباید به حیث بلندگوی حکومت فعلی که در فساد غرق است اینا نقش بازی بکنند. حکومت فعلی می خواهد بین علما، شورای علما و مردم افغانستان فاصله ایجاد کند. گفتنیز 17 سال پیش از امروز عبدالعلی مزاری با برخی از اواخواهانش در 22 ماه هود از سوی طالبان در منطقه چهارآسیاب کابل کشته شدند. ریاست جمهوری از پیشرفت ها در گفتگوهای صلح حکومت با مخالفان مسلحش خبر می دهد. سخنگوی رئیس جمهور کرزی هر چند درباره جزئیات این پیشرفت ها چیزی نمی گوید اما می افزاید که برای انجام این گفتگوها تلاش ها میان کابل و اسلام آباد ادامه دارند. در همین حال حکومت افغانستان یک بار دیگر خواهان اقدام عملی پاکستان برای انجام این گفتگوها شده است. شکیلا ابراهیم خیل گزارش می دهد.
در حالی که رئیس جمهور کرزی در سفر اخیرش به پاکستان از رهبران پاکستان خواست تا در کشانیدن طالبان به میز گفتگوهای صلح با حکومت افغانستان همکاری نمایند، با آنکه از چندی بدین سو سر صداها درباره گفتگوهای صلح خاموش هستند، به تازگی سخنگوی رئیس جمهور کرزی از پیشرفت‌ها در این گفتگوها سخن میزند. وای در گفتگوی با تولونیوز با آنکه درباره جزئیات این پیشرفت‌ها چیزی نمیگوید، اما میافزاید که تلاش‌ها میان کابل و اسلام آباد درباره گفتگو با مخالفان مسئله حکومت افغانستان جریان دارند تا این گفتگوها انجام شوند. یک سلسله کار هست که در حالت انکشاف است. ما نمیخوایم با جزئیات از او فعلا بپردازم اینجا، اما ما امیدوار هستیم که پاکستان بتانه در سایه عمل همکاری خود نشان بده و تا که بتانیم با مخالفین مسئله جمهوری اسلامی افغانستان نماینده های حکومت افغانستان مذاکرات را انجام بده. در حالی که این گفتگوها باید از سوی شورای عالی صلح به پیش برده شوند، اما در این اواخر سر و صداهای این شورا نیز خاموش است و تا کنون این شورا رئیس نیز ندارد. کارها نهایی شده، رئیس جمهور کشور تصمیم خود گرفته، قرار است بسیار به زودی رئیس جدید شورای عالی صلح را تعیین شود. این گفته ها در حال ابراز می شوند که به تازگی وزارت خارجه پاکستان نیز اعلام کرده است که نخست وزیر این کشور از طالبان خواسته است تا با حکومت افغانستان بر میز گفتگوها حاضر شوند. و سخنگوی وزارت خارجه پاکستان می گوید که گروه های طالبان افغانی این پیشنهاد را به بررسی گرفتند. به باور آگاهان شک و تردیدهایی وجود دارد که پاکستان در این باره گام های عملی خواهد برداشت یا نه، زیرا پاکستان همواره گفته است اما عمل نکرده است و تمامی وعده هایش برای کاغذ ماندن. و نیز برخی از آگاهان پاکستانی بدین باورند که پاکستان اکنون در میان گروه های طالبان از نفوذ زیاد برخوردار نیست. از این رو گمان نمی رود که طالبان به این پیشنهاد پاکستان پاسخ مثبت بدهند. جمال قدیر رئیس پیشین شورای ولایتی ننگرهار از سوی لوی سرانوالی به قتل، گروگانگیری و سوی استفاده از صلاحیت های کاری متهم شده است. در همین حال لوی سرانوالی در برابر معلومات که به بازداشت جمال قدیر بیانجامد 150 هزار افغانی انعام تعیین کرده است. معاون امنیتی وزارت امور داخله همین موضوع را تایید می کند و می گوید که لوی سرانوالی جمال قدیر را احضار کرده است. اما یک عضو شورای ولایتی ننگرهار این اتهام ها را بی بنیاد می داند. شکیلا ابراهیم خیلی گزارش می دهد. لوی سرانوالی در یک خبرنامه هفته پیش به یک بارگی برای بازداشت جمال قدیر پسر حاجی قدیر 150 هزار افغانی جایزه تعیین کرد. در یک خبرنامه لوی سرانوالی آمده است که جمال قدیر رئیس پیشین شورای ولایتی ننگرهار با مختل ساختن نظم عامه و امنیت، آدم ربایی، گروگانگیری، قتل، راگیری و دزدی متهم شده است و از مدت بدین سو فراری است. وزارت امور داخله نیز این اقدام لوی سرانوالی را تایید می کند. قامه سرانوالی هدایت دادن که اونا را مطابق قانون و مطابق اتهام کلهش وارد است و مطابق پرسشی که از او باید صورت بگیره به این اتهام اونا را احضار کردن که قرار معلومات اونا در شهر جلال آباد به چشم نیروهای عدلی و قضایی و امنیتی نخورده. اما شماری از اعضای شورای ولایتی ننگرهار این اتهامات را بی بنیاد می‌دانند و می‌گویند که لوی سرانوالی موضوعات مهم و حیاتی فساد برانگیز را در این ولایت گذاشته است و بر یک موضوع بی بنیاد پرداخته است. لوی سرانوالی چکم ایده د حاجی صاحب جمال قدیر پر رابطه کړی ده، هغه اساس نه لري. تاسو کولی شئ چې د ننګرهار د شریف خلکو نه پوښتنه وکړئ. او نور په ننګرهار ولایت کې ډیر فساد، ډیر خیانتونه شوي دي چې لومړیتوبونه لري، باید هغې بررسی وشي. در این خبرنامه لوی سرانوالی آمده است کسانی که حاجی جمال قدیر را به قانون بسپارند هویت آنان افشا نخواهد شد. برای تامین امنیت بند کمال خان به یک کندک 600 نفری پلیس نیاز است. فرمانده پلیس نیمروز با تاکید بر این مطلب میگوید که با پیشرفت کار بند کمال خان نیاز است تا شمار نیروهای محافظتی این بند افزایش یابد. وی می افزاید که اکنون در حدود 70 پلیس امنیت این بند را تامین می کنند. راتب نوری گزارش می دهد. بند کمالخان ولایت نیمروز یکی از پروژه های بزرگی است که با هزینه در حدود 100 میلیون دلار بر دریای هلمند ساخته می شود. این بند در 95 کیلومتری جنوب شهر زرنج موقعیت دارد.
بر بنیاد گفته های مقام های ولایت نیمروز پس از ساختن بند کمال خان در حدود 80 هزار هکتار زمین در این ولایت آبیاری خواهند شد. والی نیمروز از پیشرفت ها در کار ساختن بند کمال خان ستایش می کند و می گوید که قرار است مرحله نخست ساختن این بند در چند ماه آینده پایان یابد. در اولسوال چهارورجا که کار شروع شده تا فعلا تدیدات مشخصا به نظر نرسیده. بر بنیاد گفته های والی نیمروز بازرسی ها درباره چگونگی آغاز مرحله دوم این بند که مشمول ساختن دیوار اساسی بند می شود نیز آغاز شده است و مرحله سوم و پایانی این بند ساختن دیوار کنترلی و دستگاه انرژی است که توانایی تولید در حدود 9 مگاوات برق را دارد. خواستیم در این باره با شماری از معماران این بند که تاجیکستانی ها هستند گفتگوهایی داشته باشیم، اما آنان به خاطر تهدیدهای امنیتی از گفتگو با ما خودداری کردند. با این هم فرماندهی پلیس نیمروز میگوید که تاکنون هیچ تهدید امنیتی فراراه ساختن بند کمال خان دیدن نشده است. وی میگوید که در حال حاضر 70 سرباز پلیس امنیت این بند را تأمین میکنند، اما با پیشرفت کار ساختن بند کمال خان به یک کندک 600 نفری پلیس نیاز است. این نیروی فعلا ابتدایی است، ما بین یک کندک تقویه شده ضرورت داریم که یک کندک 600 نفری در قسمت بند کمال خان اینجا جابجا بشه تا ما بتانیم که هم امنیت بند کمال خان رو بگیریم، هم امنیت روی سرک زرنج الی بند کمال خان. تصمیم ساختن بند کمال خان در زمان اداره سردار محمد داوود گرفته شد، اما پس از بامیان آمدن جنگ های داخلی در افغانستان کار ساختن این بند متوقف شد، تا اینکه پس از بامیان آمدن اداره رئیس جمهور کرزی دوباره تصمیم ساختن این بند گرفته شد. اکنون اولا 6 ماه می شود که کار بازسازی این بند آغاز شده است. راتب نوری، تولو نیوز، بند کمالخان ولایت نیمروز. ادامه خبرها. درخواست کوفی انان برای پایان بخشیدن به خشونت‌ها در سوریه از سوی گروه‌های مخالف حکومت این کشور رد شد. هرچند کوفی انان نماینده مشترک سازمان ملل متحد و اتحادیه عرب بر حل بحران سوریه از راه گفتگوها تاکید می‌ورزد، اما گروه‌های مخالف مصالح حکومت بشار الاسد گفتگوها را با حکومت نمی‌پذیرند. در همین حال حکومت چین می‌گوید که یک نماینده دیگرش را برای به بحث گرفتن بحران کنونی سوریه به خاورمیانه و فرانسه خواهد فرستاد. در حالی که کوفی انان از مداخله نظامی در سوریه هشدار می‌دهد و می‌گوید که هر گونه محاسبه نادرست درباره این کشور پیامدهای ناگوار در منطقه به دنبال خواهد داشت، اما گروه‌های مخالف حکومت بشار الاسد را به کشتار غیر نظامیان متهم می‌کنند و بر ادامه مقاومت تاکید می‌ورزند. در همین حال سخنگوی وزارت خارجه چین می‌گوید که یک نماینده ویژه این کشور از 10 تا 14 ماه رواد میلادی به عربستان سعودی و مصر و از 14 تا 16 این ماه به فرانسه خواهد رفت و در دیدار با مقام‌های بلندپایه این کشورها بحران کنونی سوریه را به بحث خواهد گرفت. چین از میانجیگری کوفی انان برای پیدا کردن یک راه حل به بحران سوریه استقبال میکند. ما امیدواریم تا آقای انان با بکارگیری تجاربش بتواند تمامی طرفها را در سوریه به پایان خشونتها و آغاز روند گفتگوهای صلح وادار نماید. با وجود این که روسیه، چین و ایران بر حل بحران کنونی سوریه از راه گفتگو تاکید می‌ورزند، اما تاکید غرب بر کنارگیری بشار الاسد از قدرت و همچنان ادامه مقاومت گروه‌های مخالف مسلح باعث شدند تا تلاش‌ها برای حل بحران سوریه بی‌نتیجه باشند. این هم چند گزارش کوتاه دیگر از جهان. نتایج انتخابات مجلس نمایندگان ایران به گونه رسمی اعلام شد. مقام‌های ایرانی می‌گویند که در دور نخست انتخابات 225 نماینده مجلس برگزیده شدند و قرار است 65 نماینده دیگر در دور دوم رأی‌گیری در اواخر ماه آوریل انتخاب شوند. آکسفام از بروز یک قحطی فاجعه‌بار در آفریقای غربی هشدار می‌دهد. این نهاد خیریه می‌گوید که بیش از 1 میلیون کودک در بخش‌های ساحلی آفریقای غربی با خطر جدی تغذیه نادرست روبرو هستند. مقام‌های آکسفام می‌گویند که این قحطی می‌تواند 13 میلیون باشنده این بخش‌ها را متاثر سازد. سرازیر شدن سیلاب‌ها بخش‌های شرقی استرالیا را نیز زیانمند ساختند. مقام‌های استرالیایی می‌گویند که باران‌های شدید از چند روز به این سو بسیاری از بخش‌های ایالت‌های نیو ساوت ویلز و ویکتوریا را زیریاب کرده است. این سیلاب‌ها تاکنون بیش از 8000 تن را به ترک خانه‌هایشان نیز مجبور ساخته است. و این هم چند خبر اقتصادی.
با وجود جاری بودن دریاهای بزرگ در ولایت آرزگان تا کنون هیچ بند برق و یا بند بزرگ آبگردان در این ولایت ساخته نشده است. شمار از باشندگان این ولایت میگویند چهار دریای بزرگ از ولایت آرزگان میگذرد، اما تا کنون آنان برق ندارند و با کمبود شدید آب برای کشتزارهایشان نیز روبرو هستند. ذبیح الله جهان مل گزارش میدهد. مسئولان شورای ولایتی آرزگان با انتقاد از حکومت مرکزی میگویند با گذشت 10 سال قادر به ساخت بندهای بزرگ آبگردان و تولید برق نشدند. دو رودونه چې په ترین کوټ کې خپل تیر سوی دی، یو در روشان رودی، یو د مرابط رودی، دا دوه تیر سوی دی. رښتیا هم هیڅ بند تر اوسه نه تر سوی، هیڅ د برق موږ د غیث دغه نه لرو. اما وزارت انرژی و آب میگوید بر طرح ساختن 17 بند آبگردان و تولید برق در این ولایت کار میکنند که از آن جمله کار ساخت 4 بند را در سالهای آینده در ولایت آرزگان آغاز خواهند کرد. در بخش برنامه های ملی امور باسای تاسات آب ما 15 پروژه را به ارزش 9.5 میلیون دلار همچون روی دست داریم که این پروژه ها را میخوایم بسازیم. گذشته از دریاهای ترینکوت، روشن و مور آباد که از ولسوالی های ولایت آرزگان میگذرد، دریای هلمند از مرکز این ولایت میگذرد و با گفته باشندگان ولایت آرزگان 30 سال پیش قرار بود که بند الباغ بالای این دریا ساخته شود، اما با وجود بررسی های فنی آن تا کنون کار ساختمان آن آغاز نشده. با درآمدهای مصروفیت ولایت غزنی در مقایسه با پارسال 55% افزایش یافته است. آمار عواید مصروفیت ولایت غزنی میگوید که در نتیجه تلاش ها و برنامه های آگاهی دهی برای بازرگانان و دکانداران و نیز بهتر شدن نسبی امنیت در این ولایت، درآمدهای امسال آنان افزایش یافته است. آمار عواید مصروفیت غزنی میگوید چون در غزنی کارهای بازرگانی زیاد صورت میگیرد، معمولا عواید این ولایت از واردات و صادرات اموال، شرکت های خصوصی، پاسپورت، وسایل نقلیه و دیگر منابع خرد و بزرگ به دست میآید. هر سال ما در 13 برچ تحصیل کردیم 124 میلیون و این سال تحصیل کردیم 192 میلیون که نسبت به پارسال شاید افزایش نشان داد. در همین حال آمار عواید مصروفیت غزنی میگوید که از بسیاری از ولسوالی های ناامن این ولایت به خاطر مشکلات امنیتی آنان عواید را به دست آوردن نمیتوانند. با عرض سلام توجه کنید به چند رویداد ورزشی. شماره از دختران ولایت غزنی از کمبود مکانهای مناسب و وسایل ورزشی شکایت میکنند. این ورزشکاران میگن با توجه به دستاوردهای اخیر ورزشکاران دختر در کشور، اگر برای آنان زمینه های بیشتر فراهم شود میتوانند به افتخارات بزرگتری برای کشور دست یابند. سید قدیر وفا این گزارش را فرستاده است. این دختران میگویند به ورزش علاقه‌مندی بیشتری دارند، اما برایشان هیچ مکان ویژه ورزشی وجود ندارد. هیچ امکاناتی بر دخترها و دختر خانم‌ها و امکانات ورزشی، البته کلاب‌ها هیچ وجود ندارد که دخترها در اون اشتراک کنند، زمینه را فراهم کنه برای دخترها که دخترها بتونند ورزش کنند. در همین حال آمریت ورزشی ولایت غزنی مشکلات ورزشکاران را میپذیرد و میگوید تلاش میکند تا با همکاری ریاست امور زنان این ولایت تیم‌های ورزشی دختران را رشد دهند. هفته دوم رقابت‌های لیگ کشتی شهر کابل با پیروزی باشگاه‌های جعفری و عارف پایان یافتند. این رقابت‌ها با حضور 80 ورزشکار در سالن کمیته ملی المپیک برگزار شده بود. حضور صدها تماشاگر رنگ و بوی ویژه‌ای به مسابقات ورزشی می‌دهد. رقابت‌های کشتی که با واره ورزشکاران زیاد برگزار نمی‌شوند، این بار با استقبال گرم هواداران این ورزش روبرو شد. کشتی‌گیران جوانان نوجوانان زود رشد میکنن. هر قدر که زود گرفته شد اما قدر تجربه و تشویق پهلوان زیاد میشه. قرار است جمعه آینده باشگاه عارف در برابر جوانان ده سبز و مرکز چهاردهی در برابر نوری قرار گیرند. و اینکه رقابت های قهرمانی بزکشی با قهرمانی کابل امروز پایان یافت. این رقابت ها با حضور 115 چاپانداز از ولایت های کابل، پروان و ولسوالی پغمان ولایت کابل در میدان ورزشی قصبه برای یک روز برگزار شده بود. فردا کابل آسمان نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 7، پایین‌ترین منفی 2. مزار شریف آسمان ابری و احتمال بارندگی، بلندترین درجه حرارت 8، پایین‌ترین 4. کندهار آسمان آفتابی، بلندترین درجه حرارت 18، پایین‌ترین 3. جلال آباد آسمان نیمه آفتابی و بارندگی، بلندترین درجه حرارت 20، پایین‌ترین 7.
و سرانجام در شهر هرات آسمان نیمه آفتابی بلندترین درجه حرارت 20 پایین‌ترین 5. از توجهتان به خبرهای این ساعت تشکر. خدا نگهدار.